دقت کردی بعضی روزا انگار مغزت روی دنده یکه؟ هر چقدر پا روی گاز میذاری راه نمیره. گیجی، تمرکز نداری و انگار یه مه غلیظ جلوی فکرت رو گرفته. احتمالاً شنیدی که میگن ما فقط از 10% مغزمون استفاده میکنیم. بذار همین اول یه چیزی رو بهت بگم. این حرف یه دروغ بزرگه که دهه هاست دارن تحویلمون میدن تا محدود بمونیم. اما یه نکته خیلی ریز و جالب پشتش هست که اگه بفهمی بازی عوض میشه. داستان این نیست که بقیه مغزت بیکار نشسته. داستان اینه که مغز تو مثل یه شرکت بزرگی که بخش‌های مختلفش با هم قهرن. هر کسی واسه خودش کار میکنه و هیچ هماهنگی بینشون نیست. توی این ویدیو میخوام یادت بدم چطوری این قفل رو بشکنی، چطوری اون 90% نادیده گرفته شده رو بیدار کنی تا با تمام ظرفیتت فکر کنی. اینجا بیدارگره و اگه دنبال اینی که از تمام پتانسیل ذهنت استفاده کنی جای درستی اومدی. لطفاً برای گسترش این آگاهی و حمایت از ما ویدیو رو لایک و کانال خودت رو سابسکرایب کن. بزن بریم. 90% نادیده گرفته شده. بیا اول این داستان 10% رو کلاً بریزیم دور. قدیما که ابزارهای پزشکی ضعیف بود، دانشمندان مغز رو باز کردن و دیدن فقط 10%ش نورون هست. نورون ها همونهایی هستن که پیام های الکتریکی میفرستن. اونا فکر کردن چون فقط اینا دارن چراغ میزنن پس بقیه مغز که یه بافت نرم و چسب ماننده کاری نیست. به اون 90% باقی مانده گفتن سلول های گلیال. فکر میکردن اینا فقط چسب هستن که نورون ها رو نگه داشتن و هیچ کارن. اما تازگی ها فهمیدن که اتفاقا فرمانده کل قوا همین سلول های گلیال هستن. اینا اصلاً بیکار نیستن. گلیال ها مثل مهندس های پشت صحنه یه تئاتر میمونن. اونا هستن که تصمیم میگیرن کدوم نورون باید داد بزنه و کدوم باید ساکت بمونه. در واقع گلیال ها دارن تمام ترافیک فکری تو رو مدیریت میکنن. اگه نورون ها رو مثل کلمات یه جمله فرض کنی، گلیال ها همون لحن و احساس پشت جملن که بهش معنی میدن. پس وقتی میگیم از 100% مغزت استفاده کن، یعنی باید یاد بگیری چطوری با این مدیرهای پشت صحنه رفیق بشی. گلیال ها هستن که به مغزت غذا میرسونن، آشغالهای سلولی رو پاک میکنن و مسیرهای یادگیری رو باز میکنن. اگه اینا نباشن، نورون ها مثل یه مشت سرباز گیج میمونن که نمیدونن باید کجا شلیک کنن. فهمیدن این همکاری اولین قدمه برای اینکه بفهمی تو چقدر توانمندی و چطور باید این ارتش مخفی رو فعال کنی. اونا میتونن سرعت یادگیریت رو چند برابر کنن و حافظت رو جوری تقویت کنن که خودت هم باورت نشه. وقتی منطق و شهود یکی میشن. حالا بیا بریم سراغ اون دوتا همسایه‌ای که توی سرت زندگی میکنن و خیلی وقتا چشم دیدن همدیگر رو ندارن. نیمکره چپ و نیمکره راست. حتما شنیدی که میگن چپ یا منطقی هستن و راستی یا احساسی. چپ مسئول ریاضی، تحلیل، زبان و جزئیاته. راست مسئول خلاقیت، هنر، احساس و دید کلیه. مشکل زندگی امروز ما اینه که از همون بچگی مجبورمون کردن فقط یکی رو انتخاب کنیم. مدرسه بهت میگه بشین ریاضی حل کن. پس نیمکره چپت میشه یه غول قوی و نیمکره راستت کم کم میره توی کما. اما جادوی واقعی وقتی اتفاق میفته که این دوتا با هم همگام بشن. بهش میگن سینک شدن مغزی. وقتی منطق چپ با شهود راست دست به دست هم میدن، تو به یه قدرت ذهنی میرسی که فراتر از نابغه هاست. دیگه فقط یه مسئله رو حل نمی کنی، بلکه راه حل هایی میبینی که بقیه اصلاً به فکرشون هم نمیرسه. جالبه بدونی از حدود 7-8 سالگی مغز ما عادت میکنه که یکی از این دوتا رو رئیس کنه. برای همین در طول روز مدام مثل یه پاندول بین منطق خشک و احساسات رها جابجا میشیم. این نوسان باعث میشه هیچ وقت تصویر کامل رو نبینیم و همیشه یه جای کار برامون لنگ بزنه. اما یه راه خیلی ساده و حتی خنده‌دار واسه یه وصل کردن اینا هست. حرکات ضربدری.
وقتی مثلا پای راستت رو روی پای چپت میذاری یا برعکس، داری پل بین دو نیمکره رو که بهش میگن جسم پینه‌ای مجبور میکنی که با هم حرف بزنن. داری یه اتوبان 8 بانده بین منطق و خلاقیتت میکشی. این هماهنگی باعث میشه مفاهیم پیچیده رو توی چند ثانیه درک کنی و ذهنت دیگه خسته نشه. تمرینایی که مغزت رو بیدار میکنه. خب حالا چطوری این همگامسازی رو بیاریم توی زندگی واقعی و ازش نتیجه بگیریم؟ چند تا راه ساده هست که همین الان میتونی امتحان کنی. اولیش نفس کشیدن آگاهانه و مدیتیشنه. وقتی استرس داری، مغزت میره روی حالت بقا و هماهنگی نیمکره ها کلاً تعطیل میشه. با چند تا نفس عمیق به مغزت میگی اوضاع آرومه، بقیه بخش ها رو هم بیدار کن. دوم، دست غیر قالبت رو بیدار کن. مسواک زدن با دست چپ اگه راست دستی یا حتی عوض کردن دستی که باهاش قهوت رو هم میزنی برای مغزت مثل یه انفجار انرژی مثبته. داری مسیرایی رو فعال میکنی که سالهاست خاک خوردن. داری به مغزت میگی بیدار شو. قرار نیست همه چیز همیشه تکراری باشه. سوم، کارهای خلاقانه رو عمدن با کارهای منطقی ترکیب کن. مثلا اگه داری یه گزارش کاری سخت می‌نویسی، هر نیم ساعت یه بار 5 دقیقه یه آهنگ بی کلام گوش بده یا یه طرح ساده روی کاغذ بکش. این کار باعث میشه نیمکره راست بیاد به کمک نیمکره چپ خستت و یهو یه ایده طلایی به ذهنت برسه. چهارم، بازی‌های فکری واقعی و استراتژیک. شطرنج یا حتی پازل‌های سنگین مغزت رو مجبور میکنن همزمان هم روی جزئیات خیلی ریز زوم کنه و هم کل نقشه رو ببینه. با این کارها تو دیگه فقط یه استفاده کننده معمولی نیستی، تو داری میشی هکر سیستم مغز خودت. داری یاد میگیری چطور قفل‌های قدیمی رو باز کنی و از تمام فضایی که داری استفاده کنی. پاره کردن زنجیر عادتها و آزادی ذهنی. بزرگترین دشمن مغز تو تکرار الگوهای همیشگیه. اکثر ما مثل یه ربات صبح بلند میشیم، یه مسیر تکراری رو میریم و به همون چیزهای دیروز فکر میکنیم. مغز ما تنبله، دوست داره انرژی ذخیره کنه. برای همین برای هر چیزی یه عادت یا یه میانبر میسازه. وقتی یه مسیر فکری رو 1000 بار میری، مغزت بقیه جاده‌های عصبی رو میبنده تا انرژی هدر نره. برای همین حس میکنی زندگیت تکراری، خاکستری و خسته کننده شده. همگامسازی مغزی بهت کمک میکنه این زنجیر عادت رو پاره کنی. وقتی یاد میگیری هماهنگ فکر کنی، انعطاف پذیر میشی. دیگه توی بن‌بست‌های فکری گیر نمی‌کنی، چون همیشه یه راه حل خلاقانه کنار منطقت داری. استفاده از 100% مغز یعنی رها شدن از قفس عادت‌ها. یعنی وقتی یه مشکلی پیش میاد، به جای قصه خوردن و دستپاچه شدن، تمام ظرفیت ذهنت رو برای پیدا کردن یه راه جدید بسیج کنی. ما نیومدیم که فقط با 10% توانمون زندگی کنیم و همیشه خسته باشیم. ما اینجاییم که تمام این کهکشان کوچیک توی سرمون رو روشن کنیم. پس از همین الان شروع کن. یه نفس عمیق بکش و به مغزت اجازه بده که کامل بشه. بهش اجازه بده که بزرگ فکر کنه. برام توی کامنت ها بنویس که تو بیشتر با منطق تصمیم میگیری یا با احساست. بیا با هم یاد بگیریم چطوری به تعادل واقعی برسیم. بیدار شو، چون دنیا منتظر نسخه کامل توه. ممنونم که با من همراه بودی.